سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگر اولین بار وارد کانال ما میشین کافیه اون آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنید تا جزو خانواده ما بشین. آموزش امروزمون بچه آستین رگلان یا آستین بارونیه. این آموزش در اصل یه تغییر برش روی الگوی اولیه. اینطور نیست که ما بیایم الگوی آستین رگلان رو مثلا کیمونو یا مثل یه الگوی اولیه بیایم از روی بیس اندازه بدن بکشیم، بلکه یه الگوی پایه میکشیم. این الگوی پایه هم میتونه الگوی ساده اولیه باشه یا الگوی کیمونو. بعد یه تغییراتی روش میدیم که تبدیل بشه به آستین بارونی یا آستین رگلان. آستین رگلان یا آستین بارونی بیشتر توی لباس‌های پاییزه و زمستونه کاربرد داره. البته که این روزا تو لباس‌های خنک‌تر و تابستونه هم میشه استفاده کرد چون یه نوع برشه دیگه، ولی قاعدتا همونطور که از اسمش می‌بینی برای لباس‌های بارونی و لباس‌های زمستونه. حالا ما امروز می‌خوایم بهتون یاد بدیم که چطور این برش رو روی الگوی پایه انجام بدیم. فقط یادتون باشه ببینید همینطور که عکس‌های مختلف براتون میذارم در مورد آستین رگلان یا بارونی، می‌بینید که بیشتر ما این برش رو لباس‌های آزاد بچه‌ها انجام میدیم. یعنی تقریباً باید لباس یه مقدار آزادتر از حد طبیعی باشه. پس اگر الگوی اولیه می‌کشید یا الگوی کیمونو می‌کشید که بعد می‌خواید این تغییرات رو انجام بدیم و آستین رگلان کنید، یادتون باشه که حتما اون آزادی اولیه رو به اندازه‌هاتون بدین. مثلا دور سینه‌تون رو 4 تا 6 سانت بزرگتر بگیرید یا دور کمرتون رو همینطور، دور باسنتون رو همینطور بزرگتر بگیرید. یا اگه میخواید الگوی آستین بکشید دور بازوتون رو حتما 4 تا 6 سانت بزرگتر بگیرید، بعد الگوی اولیه رو بکشید که اون آزادی اولیه رو داده باشید، بعد بیاید رگلانش کنید. حالا بیایم ببینیم با هم دیگه چطوری میتونیم یه الگوی ساده اولیه رو به الگوی رگلان تبدیل کنیم. خب بچه من الان میخوام از روی الگوی بیس اولیه‌ام الگوی آستین رگلان رو طراحی بکنم. وقتی که میخواید الگوی آستین رگلان طراحی کنید، ببینید الان الگوی اولیه ما کف حلقه‌اش، یعنی بلندی کف حلقه‌اش نسبت به آستین رگلان کوچیک‌تره. یعنی که بهتره شما یه ذره کف حلقه رو پایین بیارید. وقتی آستین رگلان می‌دوزید یه ذره باید دامنه حرکتیتون رو بیشتر کنید. چیکار می‌کنید؟ ببینید از قسمت کف حلقه اینجا، قسمت جلو و پشت، اندازه 2 تا 3 سانت میرم پایین. خب چون الگوی من کوچولوتره، کمتره دیگه به نظرتون. و این رو ببینید به این حالت به نقطه توازن حلقم تقریبا نصف وصلش میکنم و صفرش میکنم. این مقدار از کف حلقه پشت و همین مقدار از کف حلقه جلو خالی میکنم. علت این که خالی میکنم رو هم براتون توضیح دادم که آستین رگلانتون تو تنتون راحت باشه. میتونید 2 تا 3 سانت این مقدار رو خالی کنید. خب وقتی این مقدار رو خالی کردید، همین مقدار رو باید از الگوی آستین هم خالی بکنید. یعنی همین مقدار توی الگوی آستین تو قسمت جلو و تو قسمت پشت ببینید خالی میکنم. یه ذره میخوام آستین تو تن راحت تر باشه دیگه. رگلان به اندازه آستین معمولی لزومی نداره که اذیت کننده و ناراحت کننده باشه. ببینید همین مقدار خالی کردم، این از این و این هم از این. خب حتما این قسمت ها رو در میارید، میبرید که بعدا به اشتباه جزو الگوتون حساب نکنید. خیلی خوب. بعد میام تو الگوی جلو. اگه پنسل سرشونه داشتید حتما پنسل سرشونه رو از سرشونه به جای دیگه انتقال بدید، حالا به جلو، به کامفورت. بعد میتونید دوباره تبدیلش بکنید حالا به هر چیزی، به برش چیزیه، ولی الان برای کاری که ما می‌خوایم انجام بدیم نباید پنسل سرشونه داشته باشیم. من اومدم منتقلش کردم بچه‌ها به کامفورت. خب کامفورتمو باز میکنم و پنسل سرشونم رو میبندم. چرا؟ چون الان من تو این قسمت کار دارم، نمیخوام این پنسل سرشونه مانع کاری که انجام میدم باشه. پس در نتیجه میارم پنسل سرشونم رو به راحتی میبندمش. ببینید به این حالت. بعد از اینکه همیشه پنسل سرشونه رو میبندیم باید سرشونه رو اصلاح کنی، یعنی صافش کنی. خب یه نکته دیگه در مورد آستین رگلان اینه که بچه‌ها
مثل کیمونو دیدین که وقتی کیمونو میدوزین هی ممکنه که به سمت عقب کشیده بشه کار. در مورد آستین رگلانم بعضی وقتا این اتفاق پیش میاد. برای اینکه این اتفاق براتون پیش نیاد کافیه که 1 سانت از سرشونه جلو به سرشونه پشت اضافه کنید. یعنی چی؟ یعنی من میام 2 تا سرشونه پشت و جلو رو به این حالت میذارم کنار هم، چسب میزنم، 1 سانت از سرشونه جلو پایین میام به سرشونه پشت اضافه میکنم. ببینیم به این حالت نگاه کنید، این 2 تا رو کنار هم. این کارو برای الگوی کیمونو هم بچه‌ها شما میتونید انجام بدید. شونه ها رو الان چسب زدم، بعد میام 1 سانت از سرشونه جلو کم میکنم. البته من چون الگوم 1/2 با خطکش 1/2 کار میکنم که اشتباه نشه. ببینید 1 سانت از سرشونه جلو کم میکنم به این حالت به سرشونه پشت، یعنی در از خط سرشونم رو یه مقدار میکشم به سمت جلو پایین، به سرشونه پشت اضافه میکنم. حالا وقتی که میام این قسمت رو میبرم دیگه از اینجا برش میزنم. میبینید انگار از این کم کردم به اون اضافه کردم. همین باعث میشه گودی گردنتون تو قسمت پشت به اندازه کافی باز بشه و دیگه یقتون به سمت عقب کشیده نشه. این کار برای آستین کیمونوتون هم میتونید انجام بدید. اگر که وقتی آستین کیمونو میدوزید که آستین کیمونوتون به عقب کشیده میشه، این کار رو انجام بدید دیگه این مشکلتون برطرف میشه. خیلی خوب، الان کاری که میخواستم انجام بدم، اما همینجا که این کار رو انجام دادین یادتون باشه خط وسط جلوی آستینتون رو هم باید 1 سانت به سمت جلو بیاد، یعنی به پشت اضافه بکنی. همونطور که الان بهش اضافه کردم به پشت اضافه کنم. باز این کار رو هم انجام میدم تا یادم نرفته. این میشه خط جدید آستین من، وسط آستین من. خیلی الان همه چی آماده است برای اینکه من آستین رگلانم رو طراحی کنم. برای اینکه آستین رگلانتون رو طراحی کنید باید گودی گردنتون رو توی قسمت جلو و تو قسمت پشت تقسیم بر 3 بکنید. خب به این حالت تقسیم بر 3 میکنم. بعد میام از این قسمت کف حلقه به اندازه 8 برای جلو به اندازه 8 سانتی متر، برای پشت بیشتر، برای پشت تقریبا مثلا 10 سانتی متر میام بالا. همینطور برای قسمت پشت توی آستین و برای قسمت جلو پشت تو آستین و قسمت جلو توی آستین همین مقدار میام بالا. حالا من با متر میام که بتونم گردیش رو هم بچه در نظر بگیرم. شما اگر که خواستید با الگوی بزرگ داشته باشین خب براتون راحت تره دیگه. من چون الگوم کوچیکه و به اندازه 1/2 اندازه میام دیگه، چون الگوم 1/2. خب همینطور برای الگوی آستینم. خب در از این قسمت کار به اینجا دوخته میشه، این قسمت کار به اینجا دوخته میشه، اون رو دست نمیزنم، تغییر نمیدم. از این 1/3 سمت سرشونه، از این 1/3 گودی گردن حالا باید وصل کنید به این قسمت. وصل کنید به این قسمت. شما صاف هم میتونید بردارید، مشکلی نداره. صاف بردارید، وسطش رو 1 سانتی متر بالا هلال میکنید، یا اینکه نه اصلا از اول با یه خطکش منحنی به این حالت نگاه کنید، یه ذره انحنا بهش میدید به این شکل. میبینید یه ذره انحنا. اگه خطکش منحنی نداشتید یه خط صاف بکشید، وسطش 1 سانتی برید بالا و منحنیش بکنید. همین کار رو برای الگوی جلو هم انجام میدم. درست شد؟ این هم الگوی جلوی من. این قسمت های کار رو در میارم بچه ها. قبل از اینکه این قسمت کار رو در بیارید بچه‌ها، من الان دارم الگوی آستین رگلان رو میگم. وقتی که شما دارید یه لباس مثل بارونی پالتو، حالا اگر خواستید کت بدوزید و لباستون جذب بود و این قسمت ها رو دیگه خالی نمی کنید برای کت، چون دیگه آستینش هم جذبه، حتما اینجا بچه‌ها یه لقی بگیرید، مثل یه لقی ماهیچه‌ای. این قسمت کارتون ببینید به این حالت یه لقی
کوچیکه، تقریبا مثلا 1 سانتی میگیرید، یعنی از اینجا حذف میکنید بین این دوتا برش. فقط زمانی که میخواید یه رگلان جذب بدوزید، رگلان بارونی نهاد تو قسمت جلو، از این قسمت به اندازه یه چیز ماهیچه‌ای، لقی ماهیچه‌ای به این حالت میگیرید و اینجا به اندازه 1 سانت هست میشه. اما من چون دارم بارونی میزنم و لباسم تقریبا گشاده این کار رو انجام نمیدم. اینو گفتم برای کسایی که رگلان جذب مثلا میخوان بدوزن. ببینید من این قسمت کارم رو خالی میکنم، از این ورم همینطور. خب و بعد باید بیارم کنار این وصلش بکنم. خب بچه ها اگر آوردید اینو بس کردید چسبوندید، خب و این قسمت کارتون اضافه داشت، هیچ مشکلی پیش نمیاد، به خاطر اینکه این کاملا به میزان سرشونه شما، کارور شما، به همه اینا بستگی داره. ولی این قسمت‌های کار رو سعی کنید که مماس بشه. حالا اگر شما خواستید که آستینتون تو سرشونه برش بخوره، یعنی رگلان برشدار باشه، خط وسط جلوتون رو، خط وسط آستینتون رو در نظر گرفتیم، پایینش رو 1.5 به چپ، 1.5 به راست. این برای قسمت پشت، این برای قسمت جلو، یعنی برعکس. اینو باید بیارم به این وصل کنم، اینو باید بیارم به این وصل کنم. حالا من به صورت خطچین وصل میکنم. خب و بعد بهتون میگم، ببینید خطکش منحنیم رو میذارم به این حالت، نگاه کنید. این میشه قسمت جلوی کار من. خب بذاریم پررنگ‌تر بکشم. خب الگوی جلوی من. و اگر که بخوام که قسمت پشتم هم وصل بکنم، ببینید پشت کارم هم میذارم به این حالت، اینجا خطکش منحنی رو و از اینجا یه ماژه که دیگه برام به این شکل میبینید، یعنی این میشه الگوی پشت کار من. درست؟ یه مقدار بهش اضافه میشه و این هم میشه الگوی جلوی کار من. در این حالت شما به راحتی میتونید یه دونه درز بالای آستین رگلانتون داشته باشین. برای بارونی ها بچه‌ها بهتره که درز بخوره بالای آستین و میبینی همینطور که میبینی یه مقدار به پایین مچتون هم اضافه میشه تو آستین رگلان. میبینید به اندازه این مقدار اضافه شده، اینقدر به پشت و اینقدر به جلو. ولی اگر خواستید نه یه رگلانی بدوزید که درز نخوره، ببینید تا همین محل تقاطع برشتون رو تا اینجا میزنید. یعنی بذارید من اینو پوستی کنم تا بهتون بگم آستینتون به چه شکلی میشه. ببینید من پوستیش کردم. اگر نخواهید وسط آستینتون درز بخوره، یه همچین چیزی دارید که ببینید هم قسمت سرشونه روشه و یه 4-5 سانت هم بعد از سرشونه دوخت دارید که به این حالت دوخت میزنید آستین رو و دیگه روی آستینتون ببینید درز نخواهد خورد به این شکل، فقط تا اینجا دوخته میشه. ولی اگر بخواید نه روی آستینتون، که معمولا تو بارونیا بچه‌ها برش رو میدن روی آستین، به این حالت پشت رو جدا پوستی میکنید، جلو رو جدا پوستی میکنید و وصلش میکنید. این از الگوی رگلانی که بچه‌ها از روی الگوی بیس اولیه کشیده میشه و آماده میشه و دوخته میشه. همین الگوی رگلان رو بچه‌ها ما میتونیم روی، یعنی برش رگلان رو روی الگوی کیمونو هم پیاده بکنیم و بهتون نشون میدیم توی آموزش‌های بعدی انشالله. امیدوارم آموزش براتون مفید بوده باشه و ما رو با لایک و کامنتاتون انرژی بدین و به دوستاتون حتما ما رو معرفی